سلام. امروز می‌خوایم برای این یعنی اینه که سایکلوپس یه ماسکی بسازیم، ماسکی که ضد کرونا باشه، ضد سیگار هم که باشه، که از کرونا ما رو محافظت کنه و اینکه موقعی نفس کشیدن بوی گند بیرون تو دماغمون نخوره. پس بریم بسازیمش. قبل از اون باید براتون توضیح بدم که بیماری کرونا معمولاً از طریق بزاق دهان منتقل میشه. بزاق دهانی که شما وقتی عطسه می‌کنید جلوی دهنتون می‌گیرید و با مردم دست میدید. بزاق دهانی که شما وقتی عطسه می‌کنید تو دهن مردم میپره. بزاق دهانی که شما وقتی موقع سیگار دود کردن می‌کنید تو حلق مردم. و اگه ماسک ما ضد سیگار باشه پس ضد کرونا هم محسوب میشه دیگه. پس بریم که بسازیم. اول ما نیاز داریم به یه تیکه از این لوله پی وی سی مون و با اجاق گاز صافش میکنیم و بعد با اتو صافش میکنیم. فقط در پشت ماسک از چسب مایع استفاده می‌کنیم تا به خاطر خاصیت اسید مانندش رنگ اسپری نقابتون خراب نکنه.
امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه و اگه براتون جالب بود تا کافی که برای حمایت از ما رو لایک کنید، ما رو به دوستانتون به اشتراک بذارید و اینکه ما رو فالو یا سابسکرایب کنید.